سلام و درود بر شما. حسین رحیمی هستم، معامله‌گر بازارهای مالی. با شما هستیم با ادامه دوره جامعه بازار کریپتوکارنسی. توی این قسمت قراره که در مورد با کیف پولها و فیلتر شکنها بیشتر صحبت بکنیم تا تکمیل بشه صحبت هایی که تا به اینجا اتفاق افتاده. در مرحله اول اجازه بدید که بریم سراغ کریپتو والت و در خصوصشون صحبت بکنیم. خب شما برای اینکه دارایی خودتون رو نگه دارید، حالا در بازه‌های زمانی بلند مدت‌تر از کیف پول ارز دیجیتال استفاده میکنید که خب انواع اقسام داره که توی این ویدیو قراره که بهش اشاره بکنیم که چه دسته‌بندی هایی و چه گزینه هایی پیش روی شما هستش. در مورد با کار کرد و کاربرد کیف پول باید خدمتتون بگم که شما یا هولدر هستید یا تریدر هستید. اگر تریدر هستید که خب خیلی مشخص هستش که پول شما میبایست توی صرافی باشه برای ترید کردن و تریدر معمولا پول خودش رو داخل کیف پول نگه نمیداره، چون که باهاش کار میکنه، باهاش ترید میکنه به صورت روزانه. پس نیاز داره که سرمایه‌ای که داره رو توی صرافی داشته باشه. شما زمانی از کیف پول استفاده می کنید که دیدگاه این رو داشته باشید که یک ارزی رو بخواید در بازه زمانی بلند نگه دارید. این بازه زمانی چقدر میتونه باشه؟ این بازه زمانی میتونه حداقل یک هفته باشه. یعنی اگر شما دیدگاه نگه داشتن یک ارزی رو حداقل بیشتر از یک هفته دارید، میتونید از کیف پول استفاده بکنید. اگر دیدگاهتون کوتاه مدت تر هستش که نیازی به کیف پول نداری، یعنی در بازه زمانی 5 روزه، 3 روزه، 2 ساعته که ما نیازی به کیف پول نداریم. نکته دیگه که اینجا های اهمیت هستش، ما چیزی به نام هولد هم نداریم. لطفا و خواهشاً این دیدگاه و این ذهنیت که یک دارایی رو بخریم نگه داریم به امید اینکه در آینده گرونتر بفروشیم یا بعد از 2 سال بفروشیم، این رو از ذهنتون دور بکنید. هیچ تارگت زمانی ما برای ترید هامون، چه برای اسپات، چه برای فیوچرز، چه برای ارزم به حضورتون که کیف پول و سرمایه گذاری انجام نمیدیم. تریدر باید ذهنیتش اینجوری باشه که اگر میخواید در بازه زمانی بلند مدت هم سرمایه گذاری بکنه، تنها تایم فرمش تغییر کرده، وگرنه پلن همون پلن، دیدگاه همون دیدگاه. حتما باید نقطه ورودش مشخص باشه، حتما باید سیو سود داشته باشه، حتما در صورت اصلاح استراتژی و پلن وارد شدن در ضرر رو داشته باشه و به این صورت بره جلو. اگر بخوام صحبتم رو یه مقدار پخته تر بکنم و خیلی کاربردی تر بهتون انتقال بدم، باید برم روی چارت و نکته ای رو بهتون نشون بدم. خب من برای اینکه این مفهوم رو بیشتر بهتون انتقال بدم وارد چارت کریپتو شدم و بیت کوین. این مثال رو میتونم در بازارهای جهانی و CFD و بازار فارکس هم خدمتتون بگم. سهام‌های بازارهای اروپایی و امریکایی رو هم براتون مثال بزنم و تا دلتون میخواد میتونم مثال‌هایی رو بزنم که دقیقاً این صحبت من رو تایید میکنم. ولی برای اینکه زیاد وقت ویدیو گرفته نشه، من میخوام یک مفهومی رو، دیدگاهی رو خدمتتون ارائه بکنم. فرض بکنید که یک فردی میاد اینجا و وارد بازار کریپتوکارنسی میشه و دیدگاه این رو داره که من یه سری کریپتوکارنسی میگیرم، حالا از جمله بیت کوین، و 1 سال نگه میدارم. دقت بکنید که بعد از 1 سال چه اتفاقی میتونه بیفته. میریم روی خطکشمون تا اندازه گیری بکنیم. از اینجا حدوداً 360 حالا اجازه بدین که حالا بیشتر از 1 سالش بکنیم. حالا اینجا مثلا تا اینجا میشه 486 روز. دقت بکنید چه اتفاقی افتاد. این فرد اومده یک دارایی رو ریخته توی کیف پولش، بیشتر از 1 سال صبر کرده، ارزش بیت کوین هاش هیچ تفاوتی نکرده. دقیقاً همون نقطه ورود رو دارید میبینید که بعد از 1 سال خورده ای اتفاق افتاده. کم کم من باید دیدگاه های معاملاتی رو توی ذهنتون جا بندازم و کلمات اشتباه رو از ذهنتون پاک بکنم. چرا این اتفاق افتاده؟ ببینید ما یک ماتریکسی داریم توی خب کشور عزیزمون و توی دنیا که از قدیم الایام گفتن که هر چیزی رو بخری بذاری کنار گرون میشه. این به خاطر بحث تورمی و ارزش از دست دادن ارزش پول ملی هستش که همیشه درست بوده.
یعنی وقتی بزرگان ما و قدیمی های ما رو هر موقع میبینید میگن که مثلا 10 سال پیش اگر اینو میخریدیم این اتفاق میافتاد. این دیدگاه شاید از اینجا برای شما بمونه و توی بازار مالی میتونه به شدت خطرناک باشه. همچین چیزی توی بازار مالی ما نداریم که یه چیزی رو بگیری یک سال نگه دار. این تقریبا نوبترین و میشه گفتش که خیلی دیدگاه مزخرفی هستش که میتونه اتفاق بیفته، که من خواهشی که دارم شما با شرکت توی این دوره حداقل این دیدگاه رو بذارید کنار که ما چیزی رو نگه نمیداریم که ایشالله یک سال دیگه گرون بشه. حالا نگاه بکنید چه اتفاقی در مورد با بیت کوین افتاده. این بنده خدا اگر وای میستاد و تا اینجا که چقدر گذشته، یه چیزی حدود 1000 روز، و اگر صبر این بنده خدا بعد از 1000 روز دوام بیاره و هیچ بلایی سر کریپتوش نیفته و هیچ بلایی سر کیف پولش نیفته و هزاران خطر دیگه‌ای که وجود داره، که این زمان خیلی زیادیه که میتونه قشنگ باعث استرس خیلی زیاد بشه، چه اتفاقی افتاده؟ همچنان بیت کوین توی قیمت خودش هست. من میتونم هزار مثال رو براتون اینجا بزنم، توی بورس تهران، توی بازارهای جهانی، توی هر چیزی که شما فکرشو بکنید در مورد با دلار هم همین مثال رو میتونم بزنم براتون. دیدگاه یک معامله‌گر چیه؟ هولدی وجود نداره. تریدر میاد میگه که آقا من استراکچرم رو کشیدم، پیوت هام رو کشیدم، نواحیم رو کشیدم، حالا من خیلی از نواحی که دارم رو پاک کردم. حالا اگر بخوام خیلی قابل لمس این کار براتون بکنم و ملموس باشه این قضیه، باید این مقدار چارت رو تایم فریمش رو بیارم پایین تا قشنگ براتون جا بیفته. من اگر برم یه ذره زوم بکنم این آخر بازار که برم تایم فریم 4 ساعته و حالا من بیام این رنج بیت کوین رو اندازه بگیرم، یه چیزی حدود 90 روز که میشه 3 ماه. دقت بکنید توی این 3 ماه قیمت بیت کوین هیچ تغییری نکرده. ولی اگر من بخوام توی این چارت کار خودم رو انجام بدم، برای اینکه شما بهتر متوجه بشین، میام این دوتا لولم رو خاموش میکنم، نواحی 4 ساعتم رو و دیلیم رو روشن میکنم. دقت بکنید که چه اتفاق میفته. من میام توی کیف پولم هر وقت که بیت کوین به این ناحیه رسید، یک مقدار از دلارهای خودم رو، تترهای خودم رو بیت کوین میکنم میفرستم توی کیف پولم. دوباره میاد اینجا مقداری از کیف پولم خارج میکنم و میفروشم و تبدیل میکنم به دلار، و در کف ها دوباره همین پولی که اینجا خارج کرده بودم مقدار بیشتری بیت کوین میخرم و در سقف ها همون پله رو خالی میکنم. ببینید چه اتفاق میفته. من هر بار که نوسان میگیرم نزدیک به 20% دارایی بیشتری وارد کیف پولم میکنم. من یک تریدرم، پس هیچ فرق نمیکنه دارایی توی کیف پولم باشه، توی صرافی باشه. توی کیف پول فقط صرف اینه که تایم فریم من بالا رفته و دارم در دیدگاه بلندتر فکر میکنم. نگاه بکنید اینجا یه چیزی حدود 2 هفته طول کشیده، پس من نمیتونم توی حالا 2 هفته ریسک این رو داشته باشم که پولم توی صرافی باشه. دوباره توی سری بعدی که اتفاق افتاده نگاه بکنید، من یک 20% اینجا دوباره سود کردم. حالا معاملات سلش رو نمیتونم بگیرم دیگه چون بازار اسپات هستش. دوباره وقتی که اصلاح کرده و هان شده دوباره 20% هم اینجا سود کردم. به این دیدگاه شما 3 تا 20% هم بگیرید، 60% نوسان گرفتید، در حالی که اگر دیدگاه این رو من داشتم که مثل ماتریکسی که وجود داره بخرم ایشالله که گرون میشه، از حالا ابتدای ماه اول تا 3 ماهه که الان هستش، من چیزی که سود کردم تا این لحظه مثلا میتونست 8% باشه، 9% باشه. پس این دیدگاهی بود که میخواستم اول در مورد با کریپتو والت بهتون بگم که خدایی نکرده این کسایی که مردم عامه هستن و خب داریم تو اطرافیان خودمون میبینیم که یه سری خریدن از اقوام، از دوستان، از نزدیکان، و بهشون میگی که چرا خریدی، میگن که ما خریدیم ایشالله مثلا 5 سال بمونه، برای بچه‌مون خریدیم. این دیدگاه از نظر من دیدگاه اشتباهیه، چون میتونه توی این 5 سال اگر شما کاری نکنید قیمتش نه تنها ثابت بمونه از روزی که خریدید، بلکه اتفاقی که میتونه بیفته حتی قیمتش از 5 سال پیش هم ارزون باشه و خیالتون راحت. من
انقدر مثال دارم که به صورت حقیقی و واقعی از 5 سال پیش تا الان برای نزدیکان خودم اتفاق افتاده که حد و مرز نداره و میخوام ویدیو رو زیاد تایمش رو بالا نبرم و بهتر که ما قبل از اینکه یه چیزی رو خودمون تجربه بکنیم از تجربیات دیگران استفاده بکنیم. به صورت کلی ما در کیف پولها و کریپتو ولت دو تا ارزم به حضورتون که پرایوت داریم و کلید واژه داریم که یک پرایوت کی داریم که کلید خصوصی هست، همون 12 کلمه و 24 کلمه که به هیچ عنوان به هیچ فردی این رو نمیدیم، به هیچ عنوان، تاکید میکنم، حتی امین ترین فردی که میشناسید. و در نگهداری این پرایوت کی و کلید خصوصی خیلی دقت بکنید که نکات ایمنی رو من تو ویدیوهای مربوط به کیف پولا کامل گفتم. در مورد با کلید عمومی که همون آدرس ولت شما هستش مشکلی نداره. فردی که آدرس ولت شما رو داشته باشه فقط میتونه تراکنش‌های شما رو ببینه که میتونی بره توی سایت های اسکن و توی اون بلاکچین نگاه بکنم. من یه ویدیویی در مورد با سایت های اسکن ضبط میکنم و بهتون میگم که چجوری این کارو میشه کرد که از یک آدرس کیف پول بتونیم متوجه بشیم که ورودی ها و خروجی های اون کیف پول به چه صورت هستش. و به حالت کلی ما به طور اصطلاحی یه هات ولت داریم، یه کل ولت داریم که به اصطلاحی حالا ایرانی بهش کیف پول سرد و کیف پول گرم هم میگن که این رو بلد باشید بد نیست. کیف پول های سرد به کیف پول های سخت افزاری میگن و من براتون اینجا آوردم که به چه صورت هستن که به اینترنت متصل نیستن و به صورت آفلاین فعالیت میکنن. به اینا میگیم کیف پول های سرد و کول ولت بهش میگیم که من چند تاش رو اینجا براتون مثال آوردم که اتمیک ولت هست، سیف پال هست، لیجر ها هستن و حالا خود لیجر هم چند مدل داره که الان بهش میپردازیم. کیف پول های گرم چی هستن؟ کیف پول هایی هستن که خب توی دوتا ویدیو دوتاشون رو ساختیم، کیف پول کوینومی و کیف پول اسمش چی بود؟ کیف پول بعدی که خب ساختیم متاماسک بود و خب میتونیم ویدیوهای دیگه هم بهش اضافه بکنیم و در آینده خدمتتون تقدیم بکنیم، ولی در همین حد که بدونید کیف پول سرد چیه، کیف پول گرم چیه کفایت میکنه. بریم یه چند تا کیف پول رو من خدمتتون توی بازار به صورت لحظه‌ای معرفی بکنم. ببینید من اینجا براتون یک سایتی آوردم، کریپتوکارنسی ولت لیست، که توی این لیست به صورت آپدیت و لایو میتونید متوجه بشید که کیف پول‌های سخت افزاری چیا هستن، رنکینگشون چی هستش و خیلی از المان‌های دیگه که خب خیلی براتون میتونه کمک کننده باشه دیگه. و توی رنک اول نکسو ولت هست که دارید میبینید 23 تا کریپتوکارنسی رو ساپورت میکنه. بچه‌ها یکی از مهمترین چیزایی که شما از یک کیف پول میتونید استفاده کنید، ببینید که وقتی میخواید انتخاب بکنید و خریداری بکنید کیف پول سخت افزاری رو، ببینید که این کیف پول چند تا کریپتوکارنسی رو ساپورت میکنه. مثلا تو رنکینگ دوم 138 تا ساپورت میکنه که الان اتفاقا میخوایم بریم ببینیم مدل های این کیف پول رو حتما می‌بینیم. لجر نانو ایکس داره 105 تا ارزم به حضورتون که کریپتو ساپورت میکنه و شما خب براتون مهمه که اگر بخواید تعداد ارز زیادی توی کیف پولتون داشته باشید، براتون مهمه که این کیف پول چند تا کریپتو توش میشه سیف کرد. نگاه بکنید الان مثلا یک کیف پولی هست به نام زوما والت که 2 تا کریپتو، احتمالاً یکیش بیت کوینه. خب اونقدری به نظر من خوب نیست. چرا رنکش انقدر بالاست؟ احتمالاً توی گزینه‌های دیگه قوی هستش. نگاه بکنید یه سکیوریتی داره که امنیتش رو داره میگه که تقریبا اونایی که سبز هستن سکیوریتی خوبی دارن. حالا اینی که مثلا زرد هستش احتمالاً هک شده و باعث شده که رنکش بیاد پایین و از نظر سکیوریتی ضعیف باشه. ایزی آف یوزر فرند بودنش، یعنی آسون بودن کاربردی و اینکه بشه باهاش خیلی راحت کار کرد. اونایی که میبینید سبز خب خیلی راحت، اونایی که زرده یه مقدار متوسط هستن، اگر گزینه قرمز دارم که خب ضعیف هستن.
کیف پول هایی که شما میتونید بای و سل توش داشته باشید که اینجا براتون نوشته، یعنی توش ترید بکنید که اونقدر برای ما جالب نیست، برای ما تریدرها به صرفه نیست به خاطر اسلیپیج و به خاطر کارمزدی که در حال حاضر وجود داره. اینکه بتونید با گیفت کارت کارتون رو انجام بدید، حالا تیک خورده یا ضرب در زده، باز برای ما ایرانی‌ها امکانش وجود نداره. ایرانیایی که خب خارج از کشور هستن و اقامت دارن میتونن از این گزینه استفاده بکنن. و دبیت کارت رو داریم که باز اونا که تیک خورده خب میتونید از دبیت کارت هم استفاده کنید. پلتفرم هایی که میتونید این کیف پول ها رو توش داشته باشید اینجا براتون آورده که حالا مثلا ویندوز، آی او اس، نمیدونم مک و اندروید و حالا که چیز دیگه. و اینجا اومده حالا بر اساس همه اینا یه رتبه‌ای داده که خب اینجا میتونید برای خودتون ببینید و هر کدوم که دوست دارید میتونید بیاید ویزیت رو بزنید و نگاه بکنید مشخصات کاملش که به چه صورت هست و تمام مشخصات ریزش رو میتونید اینجا داشته باشید که خب این چیز خیلی ساده یه دیگه. من دیگه در مورد صحبت نکنم که چه رنگ بندیایی وجود داره، در مورد با قیمتش که در حال حاضر مثلا الان 149 یورو نانو ایکسش. و خب اینجا یه چند تا سوالم اومده، اجازه بدید که حالا این سایت رو باز بذاریم و قیمتش رو مقایسه بکنیم و قیمتش توی ایران. خب بریم توی سایت ایرانی و کیف پول‌های دیگه رو بهتون نشون بدم. خب یکی از سایت هایی که من در ویدیوی دوره قبل هم که 2 سال پیش رکورد شده آوردم، سایت ایرانی کارت هستش که خب دارید میبینید. سایت خوبیه، امکانات خیلی خوبی داره برای شما. البته سایت های مشابه خیلی زیادن و شاید بعداً شما نتونید با این سایت کار بکنید و سایت جایگزین داشته باشه. و اینکه این سایت مورد تایید هست یا نه هم من هیچ دیدگاهی ندارم، اینو کاملا میسپارم دست خودتون. ولی امکانات خیلی زیاد این سایت داره که خب از امکاناتش میشه خرید و فروش کریپتوکارنسی ها رو داشت، کیف پولای سخت افزاری رو داشت، مستر کارت داره و ویزا کارت بهتون میده و این خیلی فوق العاده است که این کار رو میتونه انجام بده. گیفت کارت هایی که میتونید داشته باشید برای حالا بازی ها، اپلیکیشن های وب و خیلی چیزهای دیگه، پرداخت های آنلاین داشته باشید و پرداخت هایی در سایت های خارجی مثل سایت های تریدینگ ویو، پریمیوم تلگرام، سرورهای مجازی، اینا رو همه رو میتونه براتون انجام بده و خیلی امکانات دیگه ای که حالا ما کاری باش نداریم. و پیپال داره و سرور هم بهتون میده، خیلی کارهای دیگه. ما در این ویدیو میخوایم بریم سراغ کیف پول هاش، یعنی کیف پول های سخت افزاریش رو ببینیم. خب دقت بکنید که ما چه کیف پول هایی رو داریم. حالا قیمتاش هم میتونید مشخص بکنید. من باید روی اینا کلیک بکنم تا قیمتشون بیاد. قیمتشون زیاد قیمت گرونی نیستش. مثلا اینجا که رفتیم نانو ایکس رو دیدیم 149 یورو، اینجا مثلا نانو ایکس این میشه که من یه لحظه باید ویدیو رو پاس بکنم. خب وقتی من برم داخلش مشخصات منو میاره، به خاطر این من این کارو نکردم. قیمت لجر نانو ایکس رو داشت میداد 11,200,000 که قیمت دلار الان حدوداً 60,000 تومنه که میشه 186 دلار. و نگاه بکنید دیگه، این مثلا داره میده 149 یورو، داره یه مقدار سود رو میگیره. خب خیلی هم منطقی هستش. این هم از این. و نگاه بکنید اینجا مدت زمان تحویل رو گفته که من حالا این سایت 2 روزه یا 4 روزه بهتون تحویل میده. سیفال اس هستش که خب وقتی که برید داخلش مشاهده و خرید رو بزنید کل المان هاش رو بهتون میگه که چقدر کریپتو نگه داره و جنسش چیه و خیلی المان های دیگه. اینجا لجر نانو ایکس رو داریم که به صورت رنگی احتمالاً گرونتر از اینه، هیچ دلیلی نداره. بذار ببینم که اینجا مشکیش رو مثلا مگه تغییری میده توی، نه ببینید در هر صورت 149 دلاره، ولی احتمال خیلی زیاد سایت ایرانی به خاطر اینکه یوزرهای ایرانی خب رنگ بندی احتمالا میپسندن گرونتره.
سیف فایل S1 پرو رو داریم که از این خب بالاتر هستش، پرو هستش و سیف فایل توش میشه ترید کرد، بریج هم داره تا جایی که من میدونم و این مدل سیف فایل جدید هستش. این X1 رو خب من ندیده بودم ولی بقیه مدل این احتمالاً چند ماه اومده. کول ولت ها رو داریم که خب ولت های خوبی هستن، خیلی سبکن، شبیه همین کارت های بانکی هستش که شما وجود دارید. بعد از اینکه شما رفتید توی این سایت و احراس‌هویت کردید میتونید ویدیو رو پاز بکنید، به خودتون تک تک اینا رو ببینید. هولدر دیسکی داره. این هولدرها جالبن، کیف پول سخت افزاری نیستن. چیکار میکنن؟ شما کیف پول های نرم افزاری که داشتید یه پرایوت کی داره که 12 کلمه است. اگه یادتون باشه موقع ضبط اون قسمت هم بهتون گفتم که یه سری هولدر هستش که این 12 کلمه رو و 24 کلمه رو توش میشه نگه داشت. این همون هولدر است که یه دیسکیه که 24 تا لایه تا پایین داره و توی هر لایه شما پرایوت و اون کلمه رو میتونید یادداشت بکنید. ضد آتیش هست، یعنی ضد حریقه و وقتی که آتیش اتفاق بیفته هیچیش نمیشه، ضد ضربه و ضد آب و هیچیش نمیشه دیگه. یعنی با خیلی راحت میتونید این هولدر رو بگیرید. قیمتش هم خیلی بالاست، فکر میکنم قیمتش برابر با یه دونه از این کول ولت هست. یعنی این چیزی که فقط از اون پرایوت کی شما محافظت میکنه قیمتش همین برابر با مثلا یه سیف پل هستش. فکر میکنم 5 یا 6 میلیون پول این هستش. سیف پل هم فکر میکنم همون 5 6 میلیون خودمون باشه. حالا کول ولت هم حدودا حالا یه ذره ارزون تره. ولی این هولدرها خب به خاطر جنس آلیاژی که فولادی که دارن خیلی گرونه و این هم هولدره. نگاه بکنید این حالت کتابی داره، باز میشه، 24 تا کاغذ توش داره که شما کاغذ رو برمی‌دارید توش کلمات رو می‌نویسید و میذارید داخلش و می‌بندید، میذارید توی حالا هر جایی که دوست دارید. وقتی من برم پایین می‌بینید که خیلی کیف پول های دیگه ای رو داره که خب شما میتونید برید توی این سایت و نگاه بکنید. در مورد با کیف پول ها فکر میکنم اطلاعات خوبی توی این ویدیو خدمتون تقدیم شد و اگر سوالی باز داشتید میتونید به پشتیبانی پیغام بدید، من در خدمتون هستم که در مورد با کیف پول ها بیشتر صحبت بکنیم و بریم سراغ پاورپوینتمون. امیدوارم که نکته‌ای جا نمونده باشه در مورد با کیف پول. اگه افتاده باشه خب میشه در آینده در موردش صحبت کرد. ببینید به عنوان یک تریدر شما باید متاسفانه خوشبختانه توی ایران یه اطلاعات جامعی و ژنرالی در مورد با وی پی ان ها داشته باشید. ببینید خب اگر شما بخواید در یک سری صرافی های خارجی کار بکنید، در اینجا یه نکته دیگه باید اشاره بکنم بهش که خب شاید یه ذره برای شما ناراحت کننده باشه ولی حقیقته. ببینید بعد از حالا یه چند وقتی که توی بازارهای مالی هستم، تجربه‌ای که دارم، من هر چقدر هم تریدر خوبی باشم یا هر کسی، شما اگر خیلی تریدر خوبی هم باشید ولی صرافی و اون جایی که دارید توش کار میکنید امن نباشه اصلا به درد نمیخوره. چرا؟ چون هر لحظه ممکنه که سرمایه شما نابود بشه، صرافی جمع بکنید. اتفاق خیلی افتاده. از بایننس میتونم بگم که KYC خواست و خیلی از ایرانی ها رو پولشون رو بند کرد. از بای بیت میتونم بگم که همین اتفاق افتاد. کوکوین همین اتفاق افتاد. صرافی FTC جمع کرد، ورشکست شد و هر کسی که توش سرمایه داشت از بین رفت و صرافی هاتپیت جمع کرد، کلاهبرداری بود و خیلی صرافی ها هستن که میتونم اسم بیارم، مثلا تازگی ها بینگیکس احراز هویت رو اجباری کرده و با آی پی ایران شما نمیتونید کار بکنید. صرافی مکسی همینطور و دیگه صرافی‌هایی که هستن تقریبا دارن این کار میکنن. تقریبا ما هم باید حواسمون به هویتمون باشه که فاش نشه، از وی پی ان استفاده بکنیم، هم اگر اون صرافی بفهمه پول ما رو نگه داره و بهمون پس نمیده. این اتفاق فاجعه است و من به عنوان تریدر حداقل ترجیح میدم که فکرم و ذهنم درگیر این موضوع نباشه. به خاطر همین توی بازاری کار میکنم، توی پلتفرمی کار میکنم که حداقل این یه مورد رو بهش فکر نکنم. یکی از دلایلی که من یک مقدار وقت کمتری برای کریپتوکارنسی میذارم همینه
برای اینکه توی حالا بازار دیگه که حالا بازار فارکس بیشتر دارم فعالیت میکنم، من خیالم از آی پی و نمیدونم هزار تا مشکلی که توی اینجا وجود داره راحته که توی حالا دوره فارکس بیشتر در موردش صحبت کنیم. ولی حالا به هر دلیلی اگر خواستید توی کریپتوکارنسی کار بکنید، باید آی پی تون مشخص نباشه که ایرانی هستید اگر میخواید توی صرافی‌هایی که با ایرانی کار نمیکنن و خوب هستن کار بکنید. که برای کیف پول ها هم همینطوره. ببینید برای خریدن وی پی ان ها خب نمیتونم زیاد توضیح بدم که از چه سایتی برید بخرید و چه جوری بخرید، به خاطر اینکه همونجوری که میدونید مشکل قانونی میتونه داشته باشه. ولی خب خودتون فکر میکنم در این زمینه استاد هستید. صرفاً به نکته این توجه بکنید که وی پی ان تون آی پیش ثابت باشه برای یک کشور. حالا اگر شهرهای اون کشور تغییر کردن اونقدر مهم نیست و سعی بکنید که تو مثلا 1 ساعت تعداد دفعات خاموش روشن کردن وی پی تون زیاد نشه، به خاطر اینکه صرافی شک میکنه. شما فکر بکنید که الان مثلا توی ایران هستید، آی پی تون ایران هست، ولی مثلا ساعت یک ظهر مثلا آی پی تون تهرانه، 1:05 مشهده و خب شما توی 5 دقیقه چجوری میتونید از تهران برید تو مشهد؟ حالا این برای یک بار اتفاق بیفته مشکلی نداره، ولی وقتی توی 1 ساعت 5 بار این اتفاق میفته و از تهران میرید مشهد، از مشهد میرید کیش، از کیش میرید نمیدونم شهر دیگه، اینجا صرافی میتونه براتون مشکل ساز باشه. حتی برای پراپ و بازار فارکس هم همین هست. درسته که با آی پی ایران اونقدر کاری ندارن، ولی خیلی از فاند ها که شما در آینده به امید خدا برید ازشون سرمایه جذب کنید و حساب های سرمایه گذاری و بانک ها هستن، بهتون گیر میده که میگه که شما تنها حق داری از یک دیوایس، یعنی یک دستگاه و یک آی پی کارتون رو انجام بدید. که خب مثلا یکی از این فاند ها فاند نکس هستش که خب منم دارم باش کار میکنم و فقط دارم با پی سی خونه باهاش کار میکنم، با هیچ پی سی دیگه ای حق ندارم کار بکنم، چون اولین بار این پی سی رو معرفی کردم بهشون و خودم از قصدم این کار کردم به خاطر اینکه با لپتاپم کار نکنم و وقتی که خونه نیستم ترید نکنم. ولی خب به آی پی و اینا هم حساسم. خدمتون گفتم که فقط آی پی تون ثابت باشه و این نکته‌ای که حائز اهمیت هستش، یه سری از پلتفرم‌ها و صرافی و بروکرها با یه سری از کشور کار نمی‌کنن. مثلا خیلی از صرافی کریپتو با هلند کار نمی‌کنن، با آلمان کار نمی‌کنن، با امریکا کار نمی‌کنن. باید برید بخونید قوانین اون صرافی رو با چه آی پی کار نمی‌کنن. یه وقت نرید وی پی ان بخرید و خیلی خوشحال که من وی پی ان مثلا آی پیش برای خارجه، بعد میاد میبینید که صرافی بهتون مثلا خدمات نمیده، در حالی که من الان دارم بهتون میگم که یه سری صرافی ها نه تنها با ایرانیا کار نمیکنن، با کشورهای دیگه هم کار نمیکنن. البته که خیلی از کشورها با اون صرافی کار نمیکنن، به این صورت میتونه باشه. خب ما یک المان دیگه ای داریم به نام VPS که فرق میکنه با VPN. خب در مورد با VPN که یک فیلتر شکنی هستش که به لطف فیلتر شدن خیلی از سایت ها و اپلیکیشن سوشال مدیا مثل اینستاگرام و تلگرام و اینا شما باش آشنا هستید، ولی با VPS احتمالا آشنایی کمتری دارید. ببینید VPS خیلی کاربردش متفاوت هست، ولی اگر بخوام یک توضیحی در مورد با VPS بهتون بدم، یک سیستم و یک کامپیوتر در خارج از ایران هست. حالا توی ایران هم هستیم، شما میتونید VPS ایرانی هم بخرید، ولی یک کامپیوتر هست همونجوری که دارید در تصویر میبینید. یه سری کیسار حالا به صورت قفس بندی هستن که خب حالا مانیتور ندارن دیگه، توی یک کشور دیگه هستن. حالا شما فکر می‌کنید که مثلا VPS آلمانی اگر برید بخرید، کیس توی آلمان قرار داره، صفحه نمایشش توی ایران به شما نشون داده میشه، یعنی انگار شما کامپیوترتون، آی پی تون، همه چیتون توی یک کشور دیگه است. حسنش چیه؟ حسنش که به هیچ عنوان نه تنها آی پی تون تغییر نمیکنه، بلکه دیوایس و اون ویندوز سیستم عاملتون هم تغییر نمیکنه، چون VPS هستید. VPS به چه دردی میخوره و حسنش چیه، ضررش چیه؟ ببینید حسنش اینه که خب شما یک سیستم همیشه روشنی دارید توی خارج از ایران. بهتون گفتم VPS ایرانی هم داریم. کسایی که خارج از ایران هستن خیلی هاشون به خاطر اینکه سایت های ایرانی رو استفاده بکنن میان VPS ایرانی میخرن. اتفاقا سیستم همیشه روشنه
میتونید خاموشش نکنید 24 ساعت روشن باشه برای مثلا 6 ماه 1 سال. من VPS هم همچین اتفاقی براش داره میفته که سالهای سال خاموشش نکردم به خاطر اینکه ربات روش رانه. و حسن دیگهش اینه که شما خب هیچ موقع اگر قطع بشید آیپیتون تغییر نمیکنه، ولی یه مقدار دیلی داره. یعنی شما کلیک که میکنید مثلا نیم ثانیه طول میکشه تا اون کلیک اتفاق بیفته، یه ذره لگ داره به قولی. حالا لگ میشه همون دیلی دیگه، دیلی هم باز انگلیسیه، تأخیر داره، تأخیرش زیر 1 ثانیه است. حالا اگر باز بخوایم ما در مورد با VPS ها هم بدونیم، اجازه بدید من یه سایت رو باز بکنم. خب من اومدم داخل سایتی که خودم VPS رو تهیه کردم، سایت پارس پک، که خب باز هم تایید بودن یا مورد تایید بودنش دست من نیست. من حالا نزدیک به فکر میکنم 3 سال یا 4 سال هستش که دارم با این سایت کار میکنم، تا اینجا که مشکلی پیش نیامده. سرورهای خودم رو اینجا خریداری میکنم، قیمتش مناسبه و شما میتونید استفاده بکنید. نگاه بکنید اینجا هاست داره، اگر حالا بخواید برای سایتتون یا هر چیز دیگه هاست بگیرید و فضا بگیرید. SSL داره، فضای ابری دیگه داره، سرورهای ابری داره و هر چیزی که بخواید رو اینجا داره. که اجازه بدید من برم توی هومش، که همونجور که میبینید توی قسمت خرید سرورهاش یه سروری داره که برای ترید. اینجا نوشته که خب ویندوزی که میخواید باشه، اون سیستمی که میخواید باشه توی آلمان باشه، هلند باشه، فرانسه، ترکیه و کانادا رو داره. قبلا حالا این نمیومد بهتون حق انتخاب بده، قبلا هر کدوم که دوست داشت و خالی بود رو بهتون میداد، ولی الان حق انتخاب رو دارید. بر اساس اون بروکر و اون کاری که میخواید انجام بدید، اگر براتون مهمه میتونید انتخاب بکنید که چه کشوری باشه. حالا برای آلمان مثلا گفته که من یک سیستم مثلا رام 4 با مثلا 50 گیگ هارد، که هاردش هم قدیمیه، M2 نیستش، احتمالاً باید مشخصش رو کلیک بکنم میاره براتون. پردازنده کورای 2 داره و تقریبا یه سیستم خیلی ضعیف تره. حالا مثلا این سیستمه که من دارم ازش توی خونه استفاده میکنم توی ایران، خب خیلی قوی تره، نسلش 12 هستش و سی پی یوش نسل 12 فکر میکنم کورای 5 و خب فکر میکنم 32 گیگ هم رم داره، اصلا قابل مقایسه نیست. ولی برای کار کردن اوکیه. من VPS هم رو نمیتونم بهتون نشون بدم، خب خیلی مشخص هستش که چرا نمیتونم انجام بدم، به خاطر اینکه توش خیلی چیزای شخصی دارم و ربات‌های شخصی دارن روش کار میکنم. ولی یه چیزی حدود در حال حاضر من 10 تا ربات رو همزمان داره روی VPS هم با یه مثلا اکانت و یک چیز متوسط کار میکنه که جواب میده. یعنی شما مثلا کاربریتون اگر ترید ساده باشه کاملا جواب میده. سعی کردم توی این ویدیو در مورد با کیف پول‌های سخت افزاری و خریدشون و انواع مدلشون در صحبت بکنم براتون، در مورد با VPN ها و VPS ها صحبت بکنم و کاربردشون. به عنوان تریدر حتما به دردتون میخوره و میبایست کار بکنید با اینها. یه بخشی از کار ما اینه که بعد از اینکه ترید شخصی خودمون رو انجام دادیم یه سری ربات ها باشه که برای ما یه سری کارها انجام بده، که به امید خدا اگر روزگاری تونستم حتما یک دوره‌ای آماده میکنم در مورد با این موضوع که اطلاعات خیلی خوبی در اختیار شما بذارم. امیدوارم که از دیدن این ویدیو و این قسمت هم استفاده و لذت رو برده باشین. پرسود و پربرکت باشید.